बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। स्लाइड अव्वल asta ethical hacking metasploit یک دفعه میخوایم که بردن خلاصه تشریح بکنم انشالله در ویدیوز بعدی ما کوشش میکنیم که این تمام کارهایی که ما میلی بردن تشریح میکنم عملی بکنم. درس اول ما درباره متاسپلویت است. متاسپلویت یک پاورفول اکسپلویت تول است که در داخل متاسپلویت در داخل کالی لینکس بیلتن می باشه. دو ادیشن داره، یک کامرشال است و یک فری ادیشن است و ما شما فری ادیشن این را استفاده می کنیم. یک موضوع درباره متاسپلویتی هست که در داخل کالی لینکس که است ما این را استفاده می کنیم و موضوع مهم ای هست که یک فریمورک است. یک فریمورک است که استفادهش خیلی زیاد است و تقریبا اکسپلویتس هم داره، پیلودز هم داره، اکسلریمز داره، مختلف ماجولز هم داره که ما شما توسط آن مختلف سیستمز را هک میکنیم. شما چگونه میتوانید متاسپلویت را باز بکنین؟ میتونین که شما در داخل لینکس د منیو کلیک بکنین یا د پاور بٹن منیو تقریبا میشه دو کلیک بکنین و اینجا د اکسپلویتیشن تولز متاسپلویت کلیک بکنین، متاسپلویت باز شوه. طریقه دومی هسته که شما در داخل ترمینل برین و اون شما نوشته بکنین MSF کنسول به ترتیب که هسته ای متاسپلویت فریمورک باز میشه. متوجه باشی اینجا یک رد لاین شما میبینین، یک لاین سرخ هسته. این نمایش میده که این متاسپلویت کدام ورژن هسته. د متاسپلویت مختلف اکسپلویت داریم ما شما که در این اگزامپل ما با خاطر FTP سرویس که هسته. FTP سرویس که ولنربل هسته، ولنربلیتی در FTP سرویس، با خاطر او یک اکسپلویت ما پیدا کردیم و یک سیستم را ما تارگت کردیم و او را کستا هک کردیم. اینجا متوجه باشین. From vulnerability scanner we found that the Linux machine that we have for test is vulnerable to FTP service. Now we will use exploit that can work for us. صحیح کنین شما یک exploit ما پیدا کردیم که FTP service vulnerable هسته و ایره ما چگونه استفاده میکنیم به ترتیب که step by step ما در داخل متاسپلویت که است نوشته میکنیم command use exploit /unix/ftp. به ترتیب این تمام کماندز را ما تکمیل میکنیم، ایره ما نوشته میکنیم. وقتی که ما را نوشته کردیم ما استفاده میکنیم از گزینه show options و در show option که است ما اینجا برشان مشخص میکنیم our host را. our host که ما مشخص کردیم باز مشخص میکنیم our port را به ترتیب set our host. our host که است یعنی IP ادرس سیستم مقابل و our port که است IP یک ما شما یک پورت را مشخص میکنیم، پورت را که باز باشد و باز ما شما نوشته میکنیم run به ترتیب که است هر سیستمی که در مقابل شما هسته و دو دو که است FTP سرویس ولنربل است دو صورت شما میتونید که سیستم را در کنترل خود بگیرین. متاسپلویت پیلودز که است بدون نام باشه که یک سینگلز است و یک به نام استیج یاد میشه. به نظر ما که سیوم هم است به نام استیجز. اینجا متوجه باشین که چی میگه؟ میگه payload in simple terms are simple scripts that the hacker utilize to interact with the hacked system. payloads در اصطلاح ساده یک سکریپت ساده هسته که هکر استفاده میکنه که ارتباط بگیره یک سیستمی که او هک کرده. using payloads they can transfer data to a victim system. با استفاده payloads شما میتونین که دیتا را با سیستمی که شما هک کرده به او ترانسفر بکنید. Metasploit payloads can be of three types. Metasploit payloads به سه نام باشه که یک به نام سینگل یاد میشه، یک به نام استیج یاد میشه و سومش به نام استیجز یاد میشه. اینجا متوجه باشین
که singles are very small and designed to create some kind of communication. Then move to the next stage. single که است میگه small است و designed to create some kind of communication. این design شده که یک ارتباط برقرار بکنه. Then move to the next stage و وقتی که ارتباط برقرار شده باز شما میرین طرف مرحله بعدی. for example just creating a user به طور مثال شما فقط یک یوزر را کریت کردین و در مرحله بعدی شما میرین. در مرحله بعدی ما شما stage داریم. It is a payload that an attacker can use to upload a bigger file onto a victim system. این یک پیلود هستا که یک حمله کننده یک اتیکر میتوانه که استفاده بکنه ایرا به خاطر اپلود کردنی یک فایلی که سایز خیلی بزرگ باشه. سوم پیش ما شما هستا stages are payload components that are downloaded by stagers module. The various payload stages provide advanced features with no size limit such as meterpreter and VNC injection. Stages که هستا از سینگل و از stage بزرگتر هستا. اینجا ما شما سایز لیمیتس نداریم و این یک پیلود کامپوننت هستا که شما می توانین ایره دانلود بکنین از stagers مادیول رو شما دانلود کردن میتونین و این ادوانس فیچرز داره مانند که سایز لیمیتیشن اینجا نیستا. اگزامپل ازی اینترپریتر هستا و VNC انجکشن هستا. یعنی شما میتونید که در سیستم مقابل هر چقدر سایز فایل که داشته باشین شما او را اپلود بکنین. Payload usage example. We use the command show payload. With this exploit we can see the payloads that we can use. ما شما استفاده میکنیم از کماند show payload که توسط این exploit که است ما میتوانیم که پیلودی که ما میخوایم استفاده بکنیم لیستش ما شما ببینیم و او را باز انتخاب بکنیم. ببینید شما شو پیلودز و این تمام پیلودز که است به شما نشان میده که به خاطر چی استفاده میشه. شما انتخاب میکنین و او را باز شما استفاده میکنین step by step به طریقه که در این سلاید به شما تشریح شده. این بوده سلاید اول که دیماند شده از پیش ما متاسپلویت ethical hacking متاسپلویت. انشالله سلاید بعدی را هم تشریح میکنم. تشکر از شما. خدا حافظ.